سلام خوشگلای من، حالتون چطوره؟ امروز میخوام براتون ویدیوی انجام دادن پیرسینگ اسمایل رو ضبط کنم که برای انجام دادنش ما نیاز داریم به یه جفت دستکش استریل، پیرسینگ مناسب انجام، آنژیوکتی که از قبل سایز زدیم که آنژیوکت سبزه. برای این پیرسینگ ما فقط از پنس هموستات کوچیک و بزرگ استفاده میکنیم. اسپری لیدوکاین 10% با لیدوکاین 10% کامل بی‌حس میشه. حتما استریل کردن دستاتون، پیرسینگتون و لوازمتون رو قبل از انجام کار فراموش نکنید. برای انجام پیرسینگ اسمایل اول باید آنژیوکت سبز رو از بالاترین قسمت پره لثتون رد بکنید. با پنس هموستات پای بلند به سمت بیرون هدایتش کنید. اگه پنس نداشتید با دست بکشید بیرون، ولی خب خیلی آروم این کار انجام بدید. پیرسینگی که برای اسمایلتون انتخاب کردین رو سر لوله آنژیوکت جا میزنید، دوباره خیلی آروم ردش میکنید. وقتی که مطمئن شدید رد شده، با استفاده از یه پنس دیگه برای اینکه مطمئن بشید پیرسینگتون فیکس شده نگهش میدارید و لوله رو از آنژیوکتتون جدا میکنید. در آخر سر پیرسینگتون رو با استفاده از پنس میبندید و تمام. برای آموزش‌های بیشتر چنل منو حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا از آموزش‌های رایگان بعدی من جا نمونید.